بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که دستاندرکاران ما زیرنویس خواهند کرد ارسال بدارید تا در برنامه بعدی ما به آن بپردازیم. دوستی سوالشو درباره خوندن نماز غایب بر کسانی که با بیماری کرونا فوت کردن میپرسه که اینها زمانی که بعضی زنها که بستری بودن و اینها یا حالت وفات براشون پیش اومده طبعا به اینها تحویل داده نشده و حالا غسلش و کفنش چطوری بوده و حتی نماز خوندنش اینا مطمئن نیستن. آیا میتونن نماز غایب رو بخونند بر این امواتی که حالا به سبب کرونا فوت شدن یا نه؟ ایشون سوال رو از این جهت به هر حال جویا شدند که حکم خوندن نماز غایب رو میخوان براش. نماز غایب ثابت شده هست در شریعت، خونده شده. این که همیشه میت طبعا حاضر نیست و بعضی موقع حالا در دسترس وجود نداره و میشه نماز خوند. شرعا این مشروع هست و ثابت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم بر نجاشی رضی الله تعالی عنه نماز خوندن و نماز غایب خوندن. حال اختلاف علما درباره خوندن نماز غایب البته فقط در این هست که حالا حتما کسی باشه که نماز براش خونده نشده باشه یا اینکه نه جایز میدونن، کسانی که خونده شده جایز نمیدونن، در شهر باشه در غیر شهر باشه. این خلافی است که بین فقها وجود داره، اما عموما نماز غایب ثابت شده هست. نماز غایب خوندن بر یک میت به هر حال جایز هست. اصل اینه که میت طبعا باشه، در جلو باشه و بخواد انسان براش دعا کنه و نماز بخونه. این مشروع هست. این واجب اونهاست که به هر حال در جامعه وجود داره و در جامعه هستن، در بین اونها فردی فوت میکنه از برادرانشون و واجب اونهاست که حاضر هستند و موجود هستن براش چیه؟ این کارهایی که لازمش هست انجام بدن، من جمله نماز خوندن براش چیه؟ براشون واجبه. خدمت عرض کردم حال اگر در یک شهر باشه و نماز خونده باشن پس این واجب ادا شده دیگه، معنا نداره که افرادهای دیگه ملزم باشن بخوان که حالا این نماز بخونن و بگیم اگر من باب استحباب باشه، من باب دعای خیر باشه، میگن که خب از این جهت از رسول الله صلی الله علیه و سلم اصحاب شهر به این صورت ثابت نشده که کسی که بهش نماز خونده شده براش نماز خونده شده حالا من و شما در جای اعلام بشه در مسجدی که نماز غایب براش بخونن و در همون شهر هم بوده. علما در اختلاف دارن. بعضی گفتن که جایز است به شرط این که در اون شهر نبوده باشه. اگر در شهر دیگه باشه، عموما خدمتتون عرض می‌کنم درباره نماز جنایز، نه درباره کسانی که با کرونا فوت کردن، الان بهش خواهیم رسید ان شاء الله تعالی. نماز غایب خوندن عموما معمولا سوالم میکنن، میگیم که حال اگه کسی در شهر دیگری در کشور دیگری فوت کرده باشه، جماعتش خویشاوندانش بهش دسترسی نداشتن، حضور پیدا نکردن، محروم شدن از این خیر، از این دعا کردن براشون، اینها بهشون اجازه دادن و در بعض مذاهب فقها بهشون اجازه داده شده که به نماز غایب رو بخونن و به جا بیارن و براش دعا کنن. اینها خب دیگه مشقت وجود داشته، سختی وجود داشته، حضور نتونستن پیدا کنن تا این از این اجر محروم نشن و اون میت از دعای اینها هم محروم نشه، زیرا که اینها خویشاوندان هستن که معمولا حالا عاطفشون و محبتشون نسبت به این بیشتره از دیگران. اگر در یک شهر باشه، در همون شهر هم باشه، اما عللی وجود داشته باشه که نتونن شرکت کنن، مثل امروزها دیگه میدونید که افرادی که در بیماری در قرنطینه هستن، در بیمارستان هستن، حالا با کرونا مبتلا شدن، میدونید که اجازه بهشون نمیدن که میتشون رو تحویل بگیرن یا اینکه حضور پیدا کنن حتی
در مراسم کفنش یا غسلش حتی دفنش در نزدیکی اون باشن، حالا برای نماز خوندنش خب اینا میگن که چون این مشقت وجود داشته، یعنی اون مقصد وجود نیومده، پس اینها هم اجازه دارن، اینم طبعا اجازه هست و میتونن نماز غایب براش بخونن. پس عموما اینه که افرادی که با این بیماری فوت میکنن و شما مطمئن نیستید که بهش نماز خونده شده یا نخوندن، در بیمارستان خوندن یا نه، علی کل حال یا شما مطمئن نیستید در این باره، میتونید شما نماز غایب رو براش بخونید. اصل اینه که شما به هر حال در بالای قبر حضور پیدا کنید. اصل اینه. تا اینجا دیگه نماز غایب نیست. نماز چیه؟ نماز شاهده. شما به هر حال حضور پیدا کردین در بالای قبرش و این هم ثابت شده است. رسول الله صلی الله علیه و آله به هر حال از یکی از افرادی که در مسجد کار میکرد، از خادماتی کار میکردن، پرسیدن، فرمودن که در جوابشون گفته شده که فوت کردن. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که حالا قبرش رو به من نشون بدین. ببین نماز غایب رو نخوندن، بلکه رفتن بالای قبرش و بالای قبرش نماز خوندن. پس اگر کسی افرادی که نتونسته حضور پیدا کنه در مراسم به هر حال تشییع جنازه اون و در نماز خوندن، میتونه بره در مقبره و در بالای قبر اون فرد براش چیه نماز بخونه و اون نماز حاضر هست دیگه، مانعی نداره بگی که به هر حال زیر الان در بالای قبرش هست، مثل که در بالای جسمان قرار داده و همونجا چه کار میکنه؟ نماز میخونه. حال میگه سوالی است باز مکمل این سوال، میگه که هر اگر ما شک داشته باشیم که به اون غسل دادند، حالا میشه چیکار کرد؟ و آیا با غسل ندادن هم میشه نماز خوند؟ خب ببینید این یک واجب دیگری هست و این یک واجب دیگر. معذرت میخوام. تکفین، غسل کردن، نماز خوندن، اینها همه اینها حقوقی است که میت به هر حال بر ما داره، بر ما زندگان داره که باید براش ادا کنیم. خدمت عرض کردم چنانچه خودتون واقف هستین، بیماری کرونا که به شما آخه میت به شما تحویل نمیدن، درسته؟ خود به هر حال بیمارستان است که این مسئولیت بر عهده میگیره و این کار رو داره انجام میده. حالا مسئولیت بر عهده خودشونه، درسته؟ و حتما غسلش دادن بنا به حالا برنامه‌ای که خودشون دارن، حتما تکفین دارن براش. حالا زمانی که گفتن ما کارها رو انجام دادیم دیگه از شما ساقط شده. اصل اینه که مردم در قولشون صادق هستن، درسته؟ مونده نماز خوندن. اگر هم شما شک داشته باشین که اینا غسل نداده باشن یا اینکه به هر حال در کشور غیر اسلامی بوده، به هر حال به این صورت حالا در تابوت گذاشتنش و سپردنش به مقبره و اینا شما شک دارید، با وجود این نماز ساقط نخواهد شد. نماز حتما واجب است که میبایستی چیه ادا بشه و این واجب من و شماست، میبایستی چیکار کنیم؟ ادا کنیم. حالا فاتقوا الله ما استطعتم. این بیشتر از این که ما توانی نداریم. ها نمیشه که صندوق باز کرد اون رو غسل داد. مهما کان شما غسل رو میتونید با نبودن غسل میتونید نماز میت رو به جا بیارید و نماز میت رو بخونید. نماز سوال دومی ما، ببخشید، میگه اگر یه شرکتی ضرر کرده باشه، یه شرکتی که حالا چندین نفر اون رو تأسیس کردن و درش مشارکت دارن، شرکت مساهمه‌ای هست، میگه اگر این به هر حال شکست خورده باشه، ورشکست شده باشه، آیا میشه از زکات به اینها پرداخت کرد تا اینکه خودشون به برگردن رو پای خودشون بیستن یا نه؟ میدونید که زکات به نص آیه که افراد مستحقینش مشخص هستن، معمولا افراد هستن، درسته؟ و انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها، و میاد که حالا والمؤلفة قلوبهم فی الرقاب و در حال والغارمین و فی سبیل الله است و ابن سبیل است، و که 8 صنف قرآن اونها رو چیکار میکنه؟ معین میکنه. و اینها طبعا یا اینکه زکات تملیک باید براشون بیاد، چنانچه جمهور بر این هستن که این افراد، این اصناف حتما بایستی زکات به اونها سپرده بشه. پس اینها اشخاصی حقوقی، اشخاصی حقیقی هستن، اشخاصی معین هستن
که میبایستی اموال زکات رو به تملک اینها در آورد، در تحت تصرف اینها چیه گذاشت. این حال یه مؤسسه در اصل یک به هر حال شخصیت اعتباری است، حقیقی نیست، درسته؟ و آیا میشه این تصورش کرد که بهش پرداخت کرد یا نه؟ خارج از این است که حالا اون اعضا و اون مؤسسین، اونهایی که شرکت به نامشون هست، اینا همه سرمایه‌شون ریختن در همین چیز و بنابراین در حد فقر الان پیش رفتن، درسته؟ و به حد فقر رسیدن، درسته؟ که در این صورت حتما زکات براشون چیه؟ درسته. از این بالاتر است که بگیم زکات رو باید به این افراد سپرد تا اینکه به هر حال خودشون رو از این مهلکه چیه نجات بدن، یا اینکه به حساب خود صندوق ریخت و صندوق خود شرکت ریخت و شرکت چیه بدهی خودش رو به هر حال پرداخت میکنه و خودش رو از این مهلکه نجات میده، یا اینکه اینها نه، بعضیا طبعا فقیر هستن که سرمایه‌شون در همین گذاشتن، اما بعضیا جزئی از اموالشون گذاشتن که داراییشون خوبه، از جزء فقیر و مساکین به حساب نمیان. اینها میگیم که خب حالا شما میتونید زکاتتون رو به این افرادی که مستحق هستند پرداخت کنید، اونهایی که مستحق نیستن و داراییشون هست دارن میتونن چیکار کنن؟ خودشون رو به هر حال برسونن و حفظ کنن از ورشکستگی شرکت. اما عموما بین علما خلاف است، اما خیلی از علما اجازه دادن که به هر حال شخصیت‌های اعتباری هم برای نجاتشون میشه از زکات براشون پرداخت کرد و زکات بهشون داد. بله. سوال سوم ما اینه که برادری یا خواهری سوالشون رو به این صورت مطرح فرمودند که ما در این ایامی که حالا این ویروس کرونا به هر حال پخش شده، ما چه وظیفه‌ای داریم؟ چیکار کنیم تا اینکه رفع بشه؟ ببینید ما مسلمانان بزرگترین مرجع داریم که به اون برمیگردیم و همون قرآنه و با تدبر در قرآن میبایست ما علل به هر حال نزول این بلا رو به هر حال جستجو بشیم و نحوه رفع اون بلا هم به هر حال از اینها در بیاریم، زیرا که در قرآن همه مسائل‌ها وجود داره، راه حل‌ها وجود داره، مشکلاتی که برای امت‌های گذشته سابق پیش اومده طبعا بیان شده هست و ما میبایستی پند بگیریم، اندرز بگیریم و اون چیزی که سبب بلا بوده انجام ندیم و اون چیزی که سبب رفع بلا بوده میبایستی مد نظر قرار بدیم تا اینکه به هر حال نتیجه مثبت گرفته بگیریم. ببینید اولا اون چیزی که هست این که ما بگردیم به خداوند و قانون الهی و با تضرع و خشوع و خضوع به عبادتش به هر حال روی بیاریم. این اولین وظیفه شرعی من و شماست که اشاره داره آیه به این مطلب که میفرماید بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم در سوره انعام ولقد ارسلنا الى من قبلك فاخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. ما در امتهای قبل از شما هم به هر حال افرادهای پیامبران بیم دهندگانی فرستادیم و مبشرین فرستادیم که با مخالفت اینها بنا به دستورات الهی و به دستورات پیامبرانشون نتیجه این شده که اخذناهم بالبأساء والضراء، که نتیجهش این بوده که چی؟ اونها را به هر حال انتقام گرفته بشه ازشون. ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه برمیگردیم این مطلب رو کامل خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. به هر حال برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود از طرف بیننده عزیزمون، اینکه وظیفه ما مسلمان ها در این ایام و برای رفع این مشکل چی هست. خدمتتون عرض شد که همون تضرع و بازگشت به سوی خداست، چنانچه در این آیه به هر حال انعام که تلاوت شد
اشاره شده، این که بعضی از موقع این فشارها میاد برای امت تا اینکه برگرده به خودش. فاخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم یتضرعون. با فقر و بیچیزی و همچنین ضراء یعنی مصیبت، بیماری، مشکلات، چه ما اونها را گرفتیم تا اینکه برگردند به خدا و رسول و خشوع و خضوع به هر حال و اطاعت پیشه کنند، تا اینکه چیکار کنیم ما این رو ازشون، یعنی این نقمت رو ازشون برداریم. لعلهم یتضرعون، تا اینکه برگردن به خود. وقتی برگشتن دیگه طبعا این مشکلات برطرف خواهد شد. درسته یا نه؟ و حتی در بعدش فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم. آیا سزاوار نبود که با این مصیبت که براشون پیش میاد اینها برگردن به طرف خداوند عزوجل و اطاعت پیشه کنند، ولیکن اینها چیه؟ دلهایشون سخت‌تر از این بود و همون اعمالی که شیطان براشون زینت کرده بود همون رو پی گرفتن و برنگشتن. طبعا به هر حال آیاتی در این باره زیاد هست. پس اولین شرطش اینه که انسان چیکار کنه؟ برگرده به خداوند عزوجل، زیرا که همین مصیبت ها به هر حال ذالک بما کسبت ایدیکم و یعفو عن کثیر، نتیجه کارها و غلط کاری های ماست که به هر حال پیش اومده و هر چیزی رو از تقدیر کونی الهی خارج نشده و نیست. و اینجاست که ما اگر بهش برگردیم حتما او را چه دستمون خواهد گرفت. و همچنین حالا اگر ظلمی صورت گرفته در جامعه، انسان سزاواره که این مظالم و اینها را برگردونه، این دست از ظلم برداره، ظلم ها را بذاره کنار، حق و حقوقایی که گرفته برگردونه به اطرافیانش. و این هم سبب توبه است و بازگشت و از علامات بازگشت به خداوند عزوجل هست. استغفار و تسبیح طبعا. فقلت استغفروا ربكم ثم توبوا الیه یمتعکم متاعا حسنا الی اجل مسمى، یعنی خوشی زندگی رو برمیگرده به این که چیه؟ انسان استغفار داشته باشه، همیشه تقوا مد نظرش باشه، درسته؟ حضور الهی داره در کارهاش مد نظر داشته باشه. همین امر باعث استقامت شما من و شما میشه در زندگیمون و همین امر باعث نزول رحمت و رفع بلا خواهد بود. و حضرت یونس رو در نظر بگیرید. و ظنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وكذلك ننجي المؤمنين. حضرت نوح، حضرت یونس وقتی که به هر حال فکر کرد ما به هر حال حالا بنا به اجتهادی که کرده بود سفر کرد، فکر کرد و بدون دستور خداوند عزوجل گفت که حتما خدا کاری بیش نداره دیگه، زیرا پیامبر خداست. اما خداوند گفت نه خیر، ما اون رو به هر حال در بطن حوت قرار دادیم. اما همونجا متوجه شد و در حال دعاش همین بود، لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. خداوند میفرماید که فاستجبنا له و نجیناه من الغم، اجابت کردیم دعاش رو، استغفارش رو، و از اون محل غم و ناراحتی و تاریکی به هر حال نجاتش دادیم. خداوند میفرماید که رحمتش برای من و شما اینه و کذالک ننجی المؤمنین. همچنین مؤمنان اگر برگردن و توبه و استغفار کنن، تسبیح خداوند عزوجل رو به هر حال پیشه کنن، طبعا ما اونها را چیه؟ از غم و اندوه نجاتشون میدیم. و کذالک ننجی المؤمنین. و همچنین اون چیزی که لازمی کار هست که نباید فراموش کرد، تطبیق قانونی که به هر حال نهادینه میشه و دستوراتی که داده میشه، دولت حکم صادر میکنه، به هر حال نهادهای ذی‌ربط احکامی صادر میکنند که من و شما ملزمیم به اینها اطاعت کنیم، به اینها جامعه عمل بپوشانیم. مثلا ممنوع خروج بودن یا اینکه استعمال وسایل وقایی رو در حال استعمال کردن، همینا شرط هست و ضروری هست و کسی شرعاً حق مخالفت نداره با اینها. و طبعاً اینها برای بهبود من و شما و عدم سرایت این ویروس رو این حکم دادن و این کار رو کردن. و اینجاست که این لازم الاتباع است و من و شما لازمه که از این امر اطاعت کنیم و این امر رو انجام بدیم و نبایستی مخالفت کنیم. مخالفت در این امر طبعاً گناه هست، زیرا که مخالفت با ولی امر هست و این شرعاً جایز نیست و این شرعاً صحیح نیست. پس احکام و قوانینی که
به هر حال ارائه میشه و از ما مطالبه میشه، حتما مثل عدم به هر حال خارج شدن از خونه، از محل کار، از فلان ساعت تا ساعت فلان در خونه موندن، خب در ماشین بیشتر از این عدد سوار نشیم، استثناءات فقط شاید پیش بیاد. حالا به هر حال قانونی که هست و قانونی که به هر حال وضع میشه برای حمایت من و شما و برای عدم سرایت این مرض و برای سلامتی خود شما و دوستان شما در طرف مقابل، این سزاواره که از این امر اطاعت بشه و سزاوار هست که از این امر طبعا لبیک به هر حال گفته بشه در این امر، بر این امر، و مخالفت شرعاً جایز نیست. برادر فرمودن که سال بعدی برای زیاد طولانی نکنیم در این امر، فرمودن که من شنیدم اگر کسی 3 جمعه نماز رو ترک کنه قلب اون مهر میشه و گناه براش ثابت میشه، حتی بعضی گفتن که خانم او به طلاق میشه. آیا این چنین چیزی هست؟ حال در این ایام که به سبب بیماری کرونا نماز جمعه و مساجد بسته شده، حکم چیست و چگونه میشه عمل کرد؟ آیا میشه در منزل نماز جمعه خوند؟ ما که در مسجد در خاخ نمیتونیم، در منزل این نماز این کار رو به جا میاریم. خب به هر حال خداوند حرص شما رو زیاد کنه نسبت به دینتون. برادر که ایشون فرمودن ببینید نماز جمعه درست فرض عین هست، حضور در اون لازم هست، اما به شروطش، درسته؟ یعنی میبایستی شروط متوفر باشه، یعنی شما مقیم باشید، سالم باشید، جامعه برپا باشه، وجود داشته باشه مسجد، درسته؟ و متنقل نباشید، گفتیم مقیم باشید دیگه، درسته؟ این شرط هایی است که باشه. اگر این شرط ها متوفر باشه در شما، حتما حضورتون در مساجد برای نماز جمعه اگر باشه چی الزامی است و واجب هست. حال اگر نرید طبق حدیثی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم به هر حال که من ترک 3 جمع من غیر عذر تبع الله علی قلبه، کسی که بدون عذر 3 جمعه، بعضی در روایت پیاپی هم اومده 3 جمعه پیاپی به هر حال ترک کنه، خداوند قلب اون رو مهر میکنه، یعنی نمیتونه درک کنه خیر و شر رو در شریعت، در دین، اون چیزی که سبب سعادتش خواهد بود، اون چیه در خودش جا بده و بفهمه و بشناسه. به هر حال اما ببینید رسول الله میفرماید که من ترک 3 جمع، من ترک، کسی که عمدن یعنی ترک کنه، درسته؟ کسی که خودش این عمل رو انجام نده، درسته؟ که یک واجبی که می‌خواد انجام بده انجام نده عمدن. من غیر عذر هم باز آورده برای تأکیدش، هیچ عذری هم نداشته. شاید کسی ترک کرده، به هر بیان هست، درسته؟ که حالا چی بدون عذر نرفته، مشارکت نکرده، اینجاست که این حکم براش چی منطبق میشه. اما امروزها بنا به اون چیزی که شما اشاره فرمودین، به خاطر همین بیماری کرونا مساجد بسته شده، بلکه برعکس، چنانچه گفتیم قبل از این مطلب، اطاعت از بیانات و قوانین ولی امر لازم هست و واجب هست. اینجا حضور پیدا کردن در مساجد با این دستور که نبایستی به هر حال علما و مجتهدین و اداره اوقاف به نام دستورات به هر حال اعلام کردند که کسی حضور پیدا نکنه. حالا اگه کسی بخواد حضور پیدا کنه و مخالفت کنه، اینجا درش برعکس در اینجا گناه نوشته میشه براش، درسته؟ زیرا که این قانون وضع نکردن مگر برای حمایت مسلمانان، مگر برای به صحت و سلامت رسوندن افراد جامعه دیگه، درسته؟ حال وجود شما، حضور کسی در مسجد، یعنی مخالفت کردن با این امر، سبب شیوع و انتشار این بیماری میشه و سبب طبعا ورود بیماری در جامعه و سرایت اون به افراد هست که همه اینها برمیگرده علتش به چی؟ عدم التزام فرد به قانونی که وضع شده و این طبعا گناه اون افرادی که بیمار خواهند شد و اون مصیبتی که بر اونها وارد خواهد شد بر عهده این خواهد بود و به حساب ایشون خواهند نوشت و ثبت خواهد شد و این سزاوار نیست و این جایز نیست.
درسته. پس برعکس در این ایام بنا به مصلحت عامه‌ای که وجود داره درش هست، خب سزاوار نیست که انسان شرکت کنه یا حضور پیدا کنه و بیا سعی کنه بره به مسجد جامع و نماز جماعت حتی که نماز بخونن. میبینیم که بزرگترین به هر حال مرکز یا عبادتگاه ما که حرمین هستن، ببینید که حضور پیدا کردن ممنوع شده و ممنوع هست و علما مجتهدین امت حضور دارن و این دستور دادن که کسی چی مشارکت نبایستی بکنه و این لازم هست و این واجب هست و این صحیح هست. آخه ببینید حتی اجتماع جمعه و عید اینها که وجود داره در اصل برای مصلحت عامه هست دیگه، درسته، تا اینکه فوایدی که در برداره به همه افراد چیه برسه، چه فواید معنوی چه فواید چه حقیقی. اینجاست که حال مصلحت عامه بر این عدم مشارکته، مصلحت عامه بر عدم حضور من و شماست در این. پس اینجاست که سزاوار ما چیه مقید باشیم به این اوامر و به این دستورات. حال برمیگردم به جزء سوال شما که شما فرمودید حالا که اینطور نشه ما در منزل میخونیم. ببینید خودتون میفرمایید که این نماز جمعه هست، جمع است، جمع میشن افرادی که در اون جامعه هستن، درسته، در اون مجتمع زندگی میکنن، به هر حال در یه محل در چند محل جمع میشن و با هم نماز میخونن. شما نماز جمعه ندارید، نماز جماعتی دارین. شما در منزلتون میتونید نماز جماعتی برپا کنید، میتونید نمازهای 5 وقتتون نمازهای جماعت بخونید و این کار بسیار درست و کار بسیار صحیح و مبارکی است. روز جمعه چی؟ روز جمعه شما نماز جمعه ندارین، چون نماز جمعه باید در مسجد خونده بشه و در مسجد الان گفتیم که درش بسته است دیگه، درسته؟ حضور پیدا نکردن از امور شرع هست الان دیگه با این دستورات که اومده. پس در منزل شما باید نماز ظهر بخونید، نماز جمعه وجود نداره. نماز که شما بخواید 2 رکعت جمعه بخونید، 2 رکعت جمعه وجود نداره. بس شما اینجا نماز ظهر میخونید، حالا با خانم و برای فرزندان و با هم به هر حال جماعت نماز ظهر میخونید، کار بسیار درست و صحیح است و شما اجر جمعه را خواهید برد، زیرا که کسانی که حالا بیماری یا سفر مانع از کارهای عباداتشون میشه، همین امر باعث میشه که اجر ثوابش براش چیه نوشته بشه و من و شما هم ان شاءالله که خداوند محرومون نخواهند کرد و به لطف و کرمش اجر و ثواب حضور در جماعت رو برامون ان شاءالله ثبت خواهد نمود، زیرا که این علت مشخصه و به دست من و شما نبوده. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از این میان برنامه میپردازیم به سوالات جدیدمون. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم که باز سوالی بازم در مورد بیماری کرونا هست که معمولا در این ایام از این امر بیشتر سوال میشه، زیرا که حالا مصیبتی است که در جامعه و در عالم پیش اومده. امیدوارم که خداوند عزوجل به لطف و کرمش این بلا را از امت و از عالم دور کنه و اون کسانی که مبتلا شدن به هر حال خداوند اجر و ثواب بهشون عطا بفرماید و اون افرادی که سالم بودن خداوند ان شاء الله حفظشون کنه و سالم نگهشون بداره. میفرمایند که آیا کسانی که در اثر این بیماری یعنی بیماری کرونا فوت کنند شهید محسوب میشند یا نه؟ امیدواریم ان شاء الله تعالی که چنین چیزی باشه. البته چیزی که باید بهش توجه کرد و مد نظر قرار داد، وقتی که گفتیم شهادت، مسئله شهید و شهادت هست، این حکما هست، یعنی در اجر و ثواب و پاداش و اون خیراتی که خداوند در قیامت براشون در نظر گرفته، امیدواریم که این براشون نوشته بشه. اینطور نیست که ما در اینجا برای ما زندگان میبایستی احکام شهدای به هر حال که در حالا مقابله با دشمنان خدا شهید شدند
اون احکام راشون تطبیق کنیم. یعنی چی؟ یعنی حالا غسلشون ندیم، با همون لباس فرانشون کنیم، دفنشون کنیم، حالا نماز نخونن بعضیا و این مسائل. نخیر، چون چیزی نیست، بلکه در اجر و در ثواب و در پاداش. درسته؟ اینها میگیم که اجر و پاداش شهدا اون افراد رو برای اینها چیه؟ انشاءالله ثبت خواهد شد. در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم میپرسد که از عدد شهدا، یعنی که در یک حدیث دیگه اون بیان میفرماید که میگه الشهدا خمسه، شهدا 5 تا هستن. بعد میفرماید که شعر میکنه المطعون والمبطون والغرق و صاحب الهدم و شهید فی سبیل الله. اون کسی که با به هر حال حالا بلا و اینها از بین میره، یا این کسی که به بیماری های شکم، درد، به هر حال بیماری های داخلی سبب مرگش بشه، فوت کنه، و همچنین کسی که به حالت غرق، در حالت غرق فوت کنه و کسی زیر آوار بره و هم کسانی که شهید. و دیگر در احادیث دیگر هم زیاد اومده علی کل حال، خانمی که در زایمان فوت کنه، کسی که در آتش سوزی فوت کنه، و هست که عدد شهدا اون کسانی که اجر شهدا باشون نوشته میشه هست. اولا نسبت به این حدیث، این زمره افرادی که با این بیماری کرونا فوت میکنن، ببینم در کدام جزء، در کدام از این قسمت ها قرار میگیره. میدونید که اونهایی که فوت میکنند در سر کرونا، این بیماری که حمله شده این ویروس به رئه اینها و ریه اینها رو از کار انداخته، و چنانچه اهل تخصص به هر حال اعلام کردن و میگن و دستگاه تنفسی اینها به هر حال مورد حمله این ویروس قرار میگیره و اونها رو نابود میکنه و اون رو تلف میکنه، از بین میبره، که سبب وفات این فرد میشه. و این عموما یک بیماری داخلی است داخل. درسته؟ بیماری داخلی است که بنا به رأی خیلی از علما این عمومیت پیدا میکنه و اینجاست که این زمره از افراد در این قسم از حدیث قرار میگیرن و اینها جزء شهدا انشاءالله به حساب میان و اجر شهدا براشون نوشته میشه. در حدیث دیگری که شباهت زیادی به این کرونا داره، این که در یک حدیث که باز حضرت شیخ آلبانی رحمه الله محدث عصر میفرماید و صحیح کردن این رو در الجامع صحیح، میفرماید السل شهادتون. بیماری سل چیه؟ شهادت به حساب میاد. یعنی کسی در بیماری سل فوت کنه به درجه شهادت نائل شده و اینشون رو صحیح کردن و صحیح دونستن و گفتن که حدیث صحیح هست. و هرچند حالا در بعضی از روایات با اشتباهاتی و خطاهایی که برای ناسخین روی داده، سیل بنا به حدیث دیگری که حالا غرق اومده گفتن این سیل هست، اما در اصل تصحیح شده و علما و شارحین این رو سیل رو ترجیح دادن و سیل هست گفتن، نه سیل. و به هر حال میدونید که بیماری سیل باز یک بیماری است که برمیگرده به حالا دستگاه تنفسی و اون رو به هر حال تلف میکنه و از بین میبره و طرف باعث حالا وفات فرد میشده قبلا. و همچنین تشابه زیادی وجود داره به همون بیماری کرونا که وجود داره دیگه، که محل فعالیتش و به هر حال حمله به انسان و از بین بردنش همین محل دستگاه تنفسی است و شباهت زیادی به سل داره که در این معنا قرار میگیره. پس امیدوارم که چنانچه سال کننده ما برادرمون یا خواهرمون این سال رو مطرح فرمودند، امیدوارم که افرادهایی که در این بیماری فوت کنند سبب فوتشون همین بیماری باشه و خصوصا با مشکلات تنفسی که براشون پیش میاد دیگه شامل این حدیث باشه که از سل و شهاده، یعنی بازم بشه حالا این جزئی یا خانواده از سل باشه و براشون این اجر چیه نوشته بشه. و خود سل هم همون بیماری مبطون هست دیگه. درسته؟ بیماری است که شیخ عثیمین رحمه الله در این باره ازش سوال میشه که آیا بیماریایی که کسی حالا مشکل کبد پیدا کنه، کبدش از بین بره و اون تلف بشه و فوت کنه، حالا در این امر ایشون آیا مبطون هستن یا نه؟ فرمودن که
امیدوارم که چنین چیزی باشه. حتی آپانتیسی که انسان عمل کنه و همین امر آپانتیس هم اگر براش به هر حال غلبه کنه و فوت کنه، امیدوارم همینم مبتون باشه و همینم اجر و ثواب شهدا براش نوشته بشه. و به هر حال خدای ما کریم هست که بندگانش رو اجر جزیل براشون بنویسه و این بیماری ها سببی برای رفع درجات اونها براشون بنویسه و مطمئنا این بیماری ها برای افرادهایی که حالا وفات کردن سبب اجر و جزای پاداش بشه و همون جزای شهادت. برمیگردیم به سوال بعدیمون که برادر میفرماید که با دختری فرمودن که برادرم با دختری عقد کرده ولی به هر حال به عللی محترمانه از همدیگه کنار رفتند، یعنی ظاهراً حالا متاسفانه باید بگیم طلاق واقع شده بین اینها. خب اما خانواده طرفین محترم بودن که چنانچه به سوال کننده فرمود محترمانه از همدیگه جدا شدن، یعنی مشکلی براشون چیه قانونی براشون پیش نیومده که حالا جنگ و دعوا و شکایت باشه. میگه بعد ایشون البته خانم ایشون باز از خانواده بسیار محترمی هستن و خود دختر اهل ادب و دین هست می باشن و به هر حال به من پیشنهاد شده، البته نگفته حالا پدرش مادرش یا کسی دیگه، پدر خودش یا پدر دختر نمیدونم، به هر حال میگه من پیشنهاد داده شده که با ایشون ازدواج کنم. اما به بعضی از افراد به من گفتن که چون با برادر شما عقد کرده حالا دیگه درست نیست شما با ایشون ازدواج کنید. آیا درسته؟ نه، فکر نکنم که کسی، حالا یک آدم کسی که از دین چیزی میدونه، از حلال و حرام میدونه، این رو گفته باشه. حالا نمیدونم در سوال نشده که از کجا هستن. البته ببینید نه، این صحت نداره، این اصلا درست نیست. خب اون چیزی که حرام میشه به مجرد عقد، پدر شما بر اون دختر هست. پدر شما الان اون دختر که عقد کرده با برادرتون براش محرم هست و این مثل دخترش به حساب میاد و میگیم که به اصطلاح خود حالا محلی ما میگیم دستگیرش هست، میتونه دستش بگیره، اینه سلامش کنه، محرم هست براش. این نمیشه باش ازدواج کنه ابداً. این دیگه براش چیه؟ همچنان که برادر شما برای مادر این دختر همچنین متقابلا چیه؟ حرام هست برش. مادر دختر میشه مثل مادر خودش دیگه. به مجرد عقد هر چند که طلاقش داده تا قیام قیامت اینها بر هم دیگه حرام هستند. نه دختر و پسرها، مادر دختر برای این پسر، برای برادرتون و همچنین این دختر برای پدرتون، این براشون چیه؟ تا قیام قیامت براشون چیه؟ حرام هست و جایز نیست با هم دیگه ازدواج کنن. اما برادر شما، خود شما که این برای خانمی برادرتون بوده، شما میتونید باشه ازدواج کنید. بعد که برادرتون حالا طلاقش داده باشه شما میتونید باشه ازدواج کنید. به همین برادرتون میتونه با خواهر این ازدواج کنه، مانعی ایجاد نمیکنه و این اصلا ثابت شده است و می اومده و بارها شده. حضرت علی رضی الله تعالی عنه از اسماء بنت امیس اول زن جعفر بوده، بعد حضرت ابوبکر اون رو به هر حال به ازدواج خودش در آورده، بعد حضرت جعفر و بعد حضرت ابوبکر، بعد حضرت علی اون رو ازدواج میکنه، به ازدواجش به هر حال با ایشون ازدواج میکنه و این در طول تاریخ زیاد هست که به هر حال خانومی حالا زن برادر بوده، بعد میاد زن برادر بعدش میشه، حالا اون فوت میکنه یا اینکه طلاق میگیره، به هر علتی بعدی بیاد باشه چیکار میکنه؟ باشه ازدواج میکنه. این اگر طلاق به مجرد عقد باشه که عقد شده باشه، حتی اگر نه از عقد، حتی اگر عروسی هم کرده باشن، بچه دارم شده باشن، حالا برادرتون فوت کرده باشه، حالا خدا ان شاء الله عمر با برکت بهشون بده، علی کل حال به همتون به هر حال طلاق گرفته باشه، به هر علتی بر طلاق واقع شده باشه، حالا شما میتونید ازدواج کنید باش. شما برادر دیگریتون هر کسی باشه میتونه با چیکار کنه؟ ازدواج کنه. درست میشید، شما میشید عموی بچه ها، درسته؟ و به هر حال
شوهر مادرشون دیگه، این مانع ایجاد نمیکنه. پس عرض شد اون چیزی که حرام میشه اصول این پسر هست، اصولش یعنی پدرش، پدر بزرگش، همین اینها برای این خانم چه حرام میشه. شما میتونید پس با ایشون ازدواج کنید و شما میتونید که زندگی ادامه دید. یک ظاهرا ما وقتمون کمتر از 1 دقیقه هست. آیا کسی که میگه روزه قضا داشته در برای غیر از مال رمضان یعنی داشته، حالا اگر بخواد افطار کنه براش جایز هست یا جایز نیست؟ نه، در اصل جایز نیست. یک عمل واجب وقتی شما شروع کردین شما حق ندارید اون رو باطل کنید. طبعا درش گناه هست و انسان گناه براش نوشته میشه، مثل انسان وارد یک عبادت شده میخواد عبادتش رو چیه خراب کنه و این عمدن اگر بشه طبعا انسان گناهکار میشه و گناه داره، اما کفاره نداره و چیزی هم بر شما مترتب نمیشه، فقط قضا داره. آیا قضای 2 روز داره؟ نه خیر، قضای 1 روز، همون قضای 1 روز. اینطور نیست که حالا یکی قضا رمضان بوده که شما روزه نگرفتید، یک قضای دیگر مال این روز است که شما خورده، نه چنین چیزی نیست. فقط یک روز قضا میگیرید که حالا روزی که به جا میارید همون قضای همون ماه رمضان است. این روز دیگه چیز نداره. ظاهرا وقتمون تمام هست و همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.